سلام هیلاتلی عزیز، یه ساوندبار دیگه اینجاست. این بار از برند انکر، ساوندکور اینفینی 2. حدود قیمت 10 میلیون تومان که سابوفر نداره و فقط همین تک اسپیکریه که میبینید. البته منظورم سابوفر مجزاست، حتما داخلش ووفر داره. یه دونه ووفر داره، 2 تا توییتر داره، مجموعاً این سه تا با هم دیگه 120 وات قدرتشونه و صدای بلند و خوبی داره به نسبت ابعادش و توی توان و لول خودش. برای تجربه یه احساس سینمایی موقع دیدن یه فیلم، صدا خیلی اهمیت داره و خیلی کمک میکنه که هیجان شما، ترس شما، احساس شما نسبت به اون لحظه فیلم خلاصه بیشتر بشه. ساوندبار وسیله‌ای که این کار تو خونه واسه شما میتونه بکنه. به خاطر ماهیت کشیده بودن اسپیکر صدا استریوتری رو پخش میکنه و اگر سابوفر جدا داشته باشه یه بیس خیلی جذاب هم میتونه اضافه بکنه و یه صدا با کیفیت داشته باشید. حالا ساوندبارایی که سابوفر مجزا ندارن و فقط به اون سابوفر توی خودشون اکتفا میکنن، خب یکم اقتصادی ترن با توجه به اینکه قیمت‌ها خیلی اضافه شده و یکم گرون شدن. اینجور ساوندبارها پرطرفدار شدن و یه جورای پرفروش. پس ما با دونستن اینا میخوایم تا آخر ویدیو این ساوندبار 10 تومانی ساوندکور رو بررسی کنیم، ببینیم ارزش خرید مناسبی داره یا خیر. از طراحی ساوندبار شروع بکنیم. واقعا چیزیه که من خیلی دوست دارم یه نوآوری ببینم و هر بار که یه ساوندبار میبینم یکم شکلش متفاوته، احساس میکنم که چه عجب یه چیز باحال‌تر دیدم. خیلی ساوندبارها ساده و شبیه به همن، همشون طراحی تقریبا یکسانی دارن. نمیگم زشته، طراحی شیکه، با کلاس ساده است و بدم نیست، ولی خب جذاب نیست دیگه. یه طراحی متفاوت دوست داشتم ببینم. قسمت جلویی که این فلز توری مانند کار شده، پلاستیک بدنه خیلی با کیفیته و رنگ مات جذابی داره. روی دکمه ها یه قسمت سیلیکونی ما داریم. بعدیش اینه که هیچ نمایشگر یا حتی LED ما نداریم که مود ساوندبار رو ببینیم، مثلا تو مود بلوتوث، تو مود IUX و هیچ اطلاعاتی رو نمیتونیم ببینیم. یه تک چراغ داره که سبز و آبی فقط رنگش عوض میشه و این خیلی چیز بدیه. کاش حداقل اگر نمایشگر نداشت، حداقل داخل این قسمت با صورت LED مانند نشون میداد. ساوندبار شما میتونید هم به صورت اینکه روی میز بذارید استفاده کنید، هم میتونید به دیوار وصل بکنید و سیمو از روی دیوار رد بکنید که البته یه تفاوت صدا هم داره. به این نکته توجه کنید، وقتی صدا روی میز باشه متفاوت از حالتی که روی دیواره و اینو بهش دقت کنید قبل از اینکه نصب بکنید. پشتش جاییه که پورتا تعبیه شده، پورتای زیادی داره، یعنی هم اپتیکال، هم HDMI، هم فلش USB و هم IUX. از نظر پورتای ورودی کامله. فقط میتونم بگم که کاش ورودی HDMI بیش از یکی داشت، یعنی اگه 2 یا 3 تا ورودی HDMI داشت برای اینکه به چند تا وسیله همزمان متصل کنیم بدون نیاز به هاب خیلی بهتر میشد. این قسمت زیرش 2 تا حالت درست پلاستیکی داره که کمک میکنه تو حالتی که رو میز میذارید وقتی بیس ساوندبار داره میزنه لرزشی نداشته باشه و صدا دیستورشن ایجاد نکنه. این زیرم یه قسمت داره که برای خروجی صدای هوا ووفر تعبیه شده. در کل طراحی با کیفیت و خوبیه، با اینکه چیز جدیدی نداره. اون کاری که باید انجام بده رو انجام داده و عیب و ایراد خاصی نمیشه گرفت جز نمایشگر. بریم سراغ ریموتش. ریموت که به سبک ریموت‌های دیگه است، این دایره و این دکمه هوم وسط که همیشه دیگه توی تمام ریموت‌های اندروید باکس‌ها و ساوندبارها داریم ما می‌بینیم. 3 تا مود اکولایزر که روی ریموت کار شده. جنس ریموتش رو یکم به نظرم باید بهتر و با کیفیت‌تر می‌زد. احساس خوبی نسبت به این پلاستیک ندارم. راستی وزن ساوندبار رو می‌خواستم بهتون بگم. وزن ساوندبار تقریباً 3 کیلوگرمه، 2.8 و طولش هم 88 سانته. اگر می‌خواید با میز تلویزیون یا تلویزیونتون بسنجید، خیلی واسه بعضیا مهمه که نسبت به خود تلویزیون چه ابعادی داره، اینو باید در نظر بگیرید. ساوندبارها شارژه نیستن، قابل حمل نیستن، برای مکالمه هم نیستن. پس اینجور ویژگی ها آپشن ها هست میشه ازشون. کیفیت صدا و ظاهر چیزیه که خیلی مهمه. در راجع به اینجور چیزا باید بیشتر راجعش صحبت بکنیم. توان صداش که 120 وات بهتون گفتم و انتظاری که از این 120 وات دارید تقریبا یه ولومیه که این انتظارتون رو میتونه برآورده کنه. یعنی صداشو که ماکسیمم حالت میذارید میتونه راحت 70-80 متر مساحت پذیرایی یا اون قسمت تیوی رومتون اگه هست پاسخ بده. با یه صدای خیلی بلند میتونید فیلم یا موزیک گوش بدید.
اما راجع به کیفیت صدا خیلی مهمه که تفکیک صدای خوبی داشته باشه. تو لحظاتی که فیلم پر سر و صدا و شلوغ پلوغه بتونه تفکیک صدای مناسبی داشته باشه، صدای استریوی مناسبی رو پخش بکنه. از اون ور اگه خواستید باهاش موزیک گوش بدید، یه موزیک با کیفیت و هیجانی بتونه واسهتون پلی کنه و انکر از پس این کار بر اومده. واقعا لول جدید حالا هندزفری‌ها و اسپیکرها و هدفون‌ها انکر، یعنی هر چیزی که به صدا مربوطه و زیر مجموعه ساوند کنه، یه لول پیشرفت کردن توی تفکیک صدا، توی پخش صدا و به نظرم اینم چون از نسل جدیده این کاملا مشخصه توش. پس از نظر کیفیت صدا تونسته از پس قضیه بر بیاد. مسئله بعدی بیسشه. میزان بیس با توجه به اینکه سابووفر نداره احتمالاً تو ذهنتون میاد که خیلی ضعیفه و خیلی روش نمیشه حساب کرد، ولی اینطوری نیست. با یه ساوندبار 120 واتی یه بیس خیلی جذاب و با کیفیت شما دارید که میتونه توی پخش موزیک هم خیلی جذاب باشه. تو فیلم دیدن هم حتما به دردتون میخوره. یعنی بیسش رو واقعا انکر قوی کار کرده. البته صدای بیس انکر همیشه به نظر من نرم بودنشو باید بیشتر کار کنه روش و برسه به اون نرم بودن برندهای حرفه‌ای‌تری مثل بوز و برندهای دیگه که هنوزم اینجا اتفاق نیافتاده. ولی این بدی نیست. جنس بیسش اینطوریه. یه مقدار بیسش ضربشش یا کوبشش زیاده. تفاوت تو این سه حالت تو جزئیات صدا مثل بیسه. مثلا تو حالت اخبار بیس تا حد زیادی حذف میشه. تیز بودن صدا کمی کمتر میشه روی صدای وکال تا شما بتونید صدا رو زیادتر کنید و این خیلی مناسب پادکست گوش دادن یا همون اخبار گوش دادن. یا تو حالت مووی بیس یه مقدار قوی تر میشه که بتونه هیجان بیشتری به فیلم دیدن شما بده. اما رو حالت موزیک بیس باید بشینه رو موزیک. پس بیس یک کوچولو کمتر میشه تا تناسبی داشته باشه با اون موزیکی که در حال پخشه. خوبه که این سه تا حالت اکولایزر رو داره، ولی یکی تنوعش کمه، یکی اون حالت شخصی سازی رو اگر داشتیم در کل باز به نظر مناسب تر میشد که هر کسی اونطوری که دوست داره بتونه صدا رو تنظیم کنه. تو جنبندی هیلاتلی اگه بخوام خیلی خلاصه بهتون بگم، باید بگم نداشتن اپلیکیشن یکی از نقاط ضعفش بود. نمایشگر نداره، مودا رو نمیشه روش دید و در نهایت تعداد ورودی HDMIش فقط کمه. ولی از اون ور تفکیک صدای مناسب، ولوم قوی، تعداد پورت‌ها در کل یعنی تنوع پورت‌های ورودی مناسبه و کیفیت خیلی خوبی داره. خوش ساخت، متریال مناسبی داره، ریموت هم داره. تغییر سه حالت اکولایزر هم رو ریموتش داریم. ارزش خریدش تو بازه قیمتی 10 تومن مناسبه و باید بگم که کیفیت صدای انکر همونطور که تو طول ویدیو گفتم تو نسل‌های جدید واقعا داره بهتر میشه. نظرتون رو برای ما کامنت بذارید و اگه تو رنج 10 تومن ساوندبار با کیفیتی میشناسید اسم مدلش رو این زیر برای ما بنویسید.